یا بروبکس، خوش اومدید به چنلم. امروز اومدیم یه persiandrill درست کنیم با سمپل های ایرانی سنتی. صحبت دیگه نمی کنم، من دنبال کنیم بریم که داشته باشیم. پکی که قرار امروز ازش استفاده بکنیم پک جی و میدلیسته که تمام صداهای سنتی خاورمیانه رو که در واقع ایرانی هن و بیشتر صدا مثلا مثل تار و ستار و سنتور و اینا داخلش هست، چنگ، نیفلوت، اینا رو در واقع میتونیم سمپل بکنیم، چیزای خیلی خفنی ازش در بیاریم. در واقع persiandrill خیلی سخته تو بخوای یه دونه قطعه موسیقی خودت ملودیشو درست بکنی بعد بیای همونو حرکاتش انجام بدی یه دونه بیت مثلا هیپ هاپی درست کنی. بیشتر persiandrill سمپله، پکش خوراک سمپل کردن صدای، فقط سخته دیگه. شما باید یه سری تریک‌ها رو انجام بدید که اون صدایی که دلتون میخواد، حالا دارک خیلی اینجوری کریپی طوریه، اونو در بیارید با یه سری پلاگینایی که امروز بهتون میگم اون پلاگینا چیه. من صدا رو شنیدم از تمپوی 90 105 120 تا 140. اینا در واقع تمپوهای اصلی موزیکای ایرانی هست و خیلی خوبه واسه این تمپو کار ما. برای دریل میخوایم درست کنیم، دریل هم کلا چیزیه که کله میکوبونه. جی ماینر اینو در واقع میکنیمش 146 و از این قسمت سرچش میکنیم، آلتو نگر میداریم میکشیم. خب پلاگینایی که روی این استفاده میکنیم یه چینیه. اولین پلاگین چین ما پلاگین پرکیبه که صدای بیسش رو اول میگیریم. و پلاگین دومی که قرار ازش استفاده بکنیم پلاگین شیپر باکسه که دادشمونه، چیزش رفتیم ترفنداشو خیلی هاشو بهتون یاد دادم. همین طبق معمول از ریورس استفاده میکنیم. دادش بعدیمون تایم که از همین شرکت 1/2 میذاره. از یه پلاگین دیگه هم استفاده میکنیم، سوت 2. این در واقع یه اکیولایزره که ناچای هارش رو روی صداتون رو پیدا میکنه و میگیره. میتونه حالت سافت و هارد داره و شارپنس و سلکتیویتی، با اینا میتونید شما هارشیاشو بگیرید. از داخل همین شیپر باکس میایم اینجا، میخوایم در واقع پن بکنیم صدامونو و این الگویی که من ازش استفاده میکنم الگوی خیلی خوبیه. از این الگو میتونید استفاده بکنید شما. در واقع یکی از ساده ترین حالت الفو ویف شیپ های الفوی که در واقع اریه و خیلی هم ساده، خیلی متنوع میشه کرد با این. یه شیپ هم بهش میدیم، این شیپش خیلی خوبه، اینجا چیزش هست. برای زیر صداش از یه پلاگین هم استفاده میکنیم که یکم یونیک تر بکنیم صدای ملودیمونو. دارش گلم پیگمنتس صدای پتوری میخوام واسه زیر صدای کارمون. اینو یه بار خروجی میگیریم، یه داتش میکنیم که موقع خروجی گرفتن دیلی نداشته باشیم توی افکتامون.
قسمتشو چون افکت باش هست و هیچ تأخیری نداره به اول ملودیمون اضافه میکنیم. اون تأخیر به خاطر ریورسیه که انجام میشه، اون تایم ریورسه. البته اینو ما میتونیم این کار بکنیم. این یکی رو چون با چین ماه پاکش میکنیم چون پلاگین های سنگینی. صدای خیلی خوشگلی داره این پریست پیگمنت. یکم پیچ داون میکنیم این صدا رو که یکم اسکوپی ترش. این الفا ماژول این پریست خیلی عالیه، میتونیم خیلی ریتمی تر بکنیم اینو. بر زیر صدای وایب خیلی خوبی میده، با اینکه خود سمپل اصلیمون خیلی کریپیه، این یه مود خوشگل میده اون زیرش. یه پلاگین جدیدم من دانلودش کردم، پلاگین خیلی خفنی، ریفت، خیلی حالت نیو وایب جنریتور، خیلی اینطوری مینیمالیه، خیلی خفنه، چیزای خیلی پریست های خیلی زیادی داره واسه میافتیم بر ضربش، ضرب دریلی گنگ گانگ. برای کیک من یه چیز باونسی تر میخوام، خیلی اینجوری کیک خیلی حالت EDM توری داشته باشه. یه ضرب پیدا کردم، این کیک این خیلی خوبه. انگار داره حرف میزنه ملودی با من. چشو ولوسیتی میدیم، خیلی اینتروی خفن.
خب بروبکس هم بود از ویدیو persiandrill ما. خیلی باونسی دنسی شده، انتظار نداشتم خفن بشه، خب باحال شد و احتمالا ادامه بدیم این فاز سنتی و دریل و سعی میکنم یه دونه ترپ هم درست کنم باشه. بازی که عشق صحبت دیگه نمی کنم. من رضایی هم اینجا تکی لوپسه. ما اینجا بهتون یاد میدیم چجوری با کامپیوتر یک کیبورد موزیک بزنی. عشق